این جهان فانی بینگر، هر طرف شور و شر است. آدمی غافل ز مرگش، عاشق مال و زر است. نیست رحمی را برادر بر جگربند پدر، دختران را نیست شرم و این جدال با مادر است. گفت احمد والدین را دل بیاور امتم، لیک آن حرفش کجا شد که پدر پشت در است. مرد از زن نارضا است، زن از مردش ملال. صبر از بین رفته است، ویرانه دیوار و در است. ما مسلمان زاده ایم اما ز قرآن غافلیم، قلب ها پر از حسودی که بر مرگ باور است. رفت رحم و شفقت و قیمت ز دلهای بشر، قدر حیوان این زمان از آدمی بالاتر است. ای خدا از شر شیطان رجیم امین دار. مرگ دنیای ابد از زندگی اولاتر است.